خیلی کم پیش میاد که یکی رئیس جمهور آمریکا بشه که تا قبل از اون هیچ وقت هیچ انتخاباتی رو نبرده، اصلا نامزد هیچ انتخاباتی نشده. پیش میاد مثل ترامپ، ولی واقعا استثنائیه. یکی از این استثناءها در قرن 20 آیزنهاور بود. دوایت آیزنهاور، رئیس جمهور آمریکا در دهه 50 میلادی. تو این ویدیو داستان زندگیشو میگیم خیلی کوتاه، نکته‌های مهم مثلا دوران ریاست جمهوریشو اینها رو میگیم، یه قسمت کارش که به ایران مربوط تره رو میگیم، یه چیزایی رو که امروز بهش معروفه رو میگیم. توش یه چیز عجیبی هم هست واقعا. الان مثلا اسمشو تو یوتیوب، گوگل اینا سرچ کنید، فارسی انگلیسی، یه ویدیویی میاد بالا غیر سیاسی، غیر تاریخی، درباره مثلا چطور بهتر کار کنیم و پروداکتیویتی و بهتر تصمیم بگیریم و این چیزا. جالبم هست، درباره رئیس جمهور دیگه آمریکا این خبرا نیست، ولی خلاصه درباره اون هم صحبت میکنیم. و حالا آخر ویدیو هم یه مقداری من برداشت خودم رو میگم امروز بر اساس چیزایی که امروز میدونم درباره آیزنهاور، یکی از رئیس جمهورهای به نظر من خیلی جالب آمریکا. آیزنهاور شخصیت خیلی داینامیکی، از خارج از سیاست میاد و میره به بالاترین صندلی قدرت میرسه در آمریکا. صندلی رئیس جمهور میشه، 8 سالم رئیس جمهور میشه، میمونه و اگه من قانونی نداشت واقعا شاید بیشتر هم میموند، میتونست رئیس جمهور بشه. از نظر محبوبیت و اینا شاید مشکلی نداشت. آدمیه که میشه گفت اصلا زمینه سیاسی نداره به یه معنی، مثل خیلی از رئیس جمهورهای دیگه فرماندار نبوده، سناتور نبوده، ولی اومده رئیس جمهور شده. از یه نظر دیگه ولی اگه نگاه کنیم، درسته که فرماندار و سناتور اینا نبوده، در راهروهای سیاست بزرگ نشده، ولی اون مهارت‌ها و توانایی‌هایی که برای رئیس جمهور شدن لازمه، اینا رو خیلی داره. رئیس جمهور شدن فقط سیاست بلد بودن و تو سیستم سیاسی بزرگ شدن نیست دیگه. یک سری توانایی رهبری باید داشته باشه رئیس جمهور، مردم رو بتونه بیاره پشت سر خودش، اعتماد بتونه جلب کنه، هم اعتماد مردم و هم اعتماد بقیه رو که مثلا اون کاری رو که میخواد ازشون بکنن انجام بدن. و آیزنهاوری که هیچ سابقه سیاسی نداشت، این کیفیت‌ها رو در سطح خیلی بالایی داشت. از این نظر شاید اصلا بشه گفت یکی از شایسته ترین آدمایی بود اتفاقاً که رئیس جمهور آمریکا شد. شخصیتش در طول دوره کار نظامیش از کار نظامی آمد، ساخته شد، یا اصلا خودش آگاهانه شخصیتش اینطوری ساخت، آماده کرد برای رهبری و وقتی رهبر شد، رئیس جمهور آمریکا شد، کمتر کسی واقعا شک داشت در شایستگیش، که حالا نشونه‌هاشو میگیم که چرا یه همچین حرفی میزنیم. ولی اول کوچولو داستان زندگیش، داستان زندگی دوایت آیزنهاور، 34مین رئیس جمهور آمریکا. آیزنهاور وقتی که 1953 داشت نطق ریاست جمهوریشو میکرد، آدم خیلی شناخته شده و خیلی محبوبی بود. یه طوری که حالا ممکنه بگیم هر کی رئیس جمهور آمریکا میشه شناخته شده و محبوبه، ولی واقعیتش اینه که امروزم نگاه کنیم بیشتر شهرت آیزنهاور خیلی عجیبه، از سابقه قبل از ریاست جمهوریش میاد. واقعا چرا؟ چون فرمانده ارتشی بود که هیتلر رو شکست داده بود، فرمانده نیروهای نظامی متفقین بود در عملیات نورماندی، عملیات دی، عملیاتی که تکلیف جنگ جهانی دوم رو در اروپا روشن کرده بود، هیتلر رو شکست داده بود. در ذهن مردم کسی بود آیزنهاور که اروپا رو از دوران سیاه فاشیسم نجات داده بود، در شانزلیزه رژه پیروزی رفته بود، در لندن سوار بر اسب سفید رفته بود، وسط جمعیتی که براش هورا میکشیدن دست تکون داده بود. یک فرمانده نظامی خوش آوازه محبوب بود که حالا جنگ تموم شده، چند سالم میگذره، در دوران جنگ سرد داره میره کاخ سفید. جنگ سردی که دورانی که قرار نیست جنگی توش باشه. کی آیزنهاوری که تو این شرایط رئیس جمهور شده؟ چه شده که از یک سرباز جنگی رسیده به کاخ سفید؟ آیزنهاور در خانواده فقیر به دنیا آمد، در یک شهری در کانزاس، خانواده فقیر و مذهبی. مادرش حداقل خیلی مذهبی سفتی بود. بزرگ شد و رفت کالج نظامی، شاید اصلا به عنوان یه راهی برای فرار از فقر. شاید رفت ارتش، اونجا فوتبال بازی میکرد، مربی تیم فوتبال شد. در واقع کریر فوتبالش زود تمام شد چون یکی تکل بد زد روی پاش، مصدوم شد، کفشا رو زود آویزون کرد، مربیگری کرد، افسر خوبی شد، ارتقای درجه پیدا کرد، کم کم آمد بالا. آدمای هم نسل آیزنهاور خیلیاشون در جنگ جهانی اول جنگیدن، ولی آیزنهاور به جنگ نرسید. قبل از این که بخواد اعزام بشه جنگ تمام شد.
جنگ تمام شد ولی تو ارتش موند، تحقیقات میکرد و کار میکرد و هم با ژنرالای اسمی کار میکرد، مثلا ژنرال مک آرتور کار میکرد، یاد میگرفت که هم چطوری فکر کنه استراتژیک، هم چطوری مذاکره بکنه و کم کم چهره‌ای داشت میشد که توانایی‌های رهبری نظامی پیدا میکرد، بدون اینکه مثلا آدم نظامی خشنی باشه، بدون اینکه از این دعوایی‌ها باشه. دعوایی نبود، از این کانفرانتیشنالا نبود که همش مواجهه داشته باشن. اهل همکاری بود و بعداً میگن همین ویژگی‌ها خیلی کمکش کرد که در ارتش بیاد بالاتر و بعداً در سیاست هم موفق بشه. آهسته و پیوسته در ارتش رشد کرد، شناخته شد، آدمای فرمانده‌های معروف‌تر که مربیش بودن، ارشدش بودن، اینا کم کم شناختنش. حالا تو ارتشی که مثلا میگم ارتش، اون موقع ارتش آمریکایی الانو نبینیم، ارتش کوچیکی آمریکا، ارتش آمریکای دهه 30 میلادی، آمریکای دهه 30 میلادی اصلا یه آمریکای دیگه است. در سیاست خارجی آمریکا آیسولیشنیسته، یعنی مداخله جو نیست، نمیخواد جاهای دیگه بره و دخالت بکنه، در بقیه دنیا نمیخواد کاری بکنه. ارتش آمریکای اون موقع 17مین ارتش دنیاست، از نظر سایز از ارتش پرتغال مثلا کوچیک‌تره، بودجه زیادی هم نمیگیره. بعدن وقتی که به جنگ جهانی دوم نزدیک میشیم که ارتش آمریکا کم کم بزرگ میشه، تنش که در اروپا میره بالا، ارتش آمریکا هم کم کم بزرگتر میشه، آیزنهاور هم کم کم آدمای مهمی زیر پر و بالشو میگیرن، بالاتر میاد، رشد میکنه. اواخر جنگ که میرسیم، چه فازی اواخر جنگ، بریتانیا و شوروی چشم امیدشون به آمریکاست که بیاد از دست هیتلر نجاتشون بده. توی کنفرانس تهران یه خورده درباره این گفتیم. اون موقع آیزنهاور از فرمانده نیروهای آمریکایی ارتقا گرفته، شده فرمانده ارشد نیروهای متفقین در اروپا، یعنی از Chief of Staff of the US Army شده Supreme Allied Commander اروپا. چرا یه همچین پست مهم و تاریخی رو ایشون گرفته بین این همه کشور؟ این همه فرمانده هستن دیگه، فقط تازه آمریکا و انگلیس هم نیستن، خود انگلیس کلی فرمانده داره، خود آمریکا کلی آدم داره که مدعی ان. تازه به جز اینا فرانسه هست، لهستان هست، کانادا هست، استرالیا هست، بلژیک هست، چکسلواکی هست، یونان، هلند، نیوزیلند، نروژ، اینا بالاخره کم و زیاد همه هستن. و مثلا توی همین عملیات نهایی، عملیات دیده نورماندی که قراره کارو یک سره بکنه، اشغال فرانسه است، تو این عملیات همه اینا مشارکت دارن. اینطوری هم نیست که بگیم اینا همه مثلا حالا مخلفات قصهن، اینطوری نیست که آمریکا بتونه تنهایی جنگو ببره، اینا هم حالا تعارفی اونجا باشن، نمیتونه واقعا. و باید اینا با هم کار کنن، همکاری باید بکنن و پست فرماندهی یه همچین نیروهایی برای چنین عملیاتی خیلی پست مهمیه و این پست خیلی مهم میرسه به آیزنهاور. چرا؟ سوال اینه. و برای اینکه این سوالو جوابشو پیدا کنیم، باید دوباره برگردیم وضعیت اون زمان رو ببینیم. گفتم کنفرانس تهران اتفاقا اولین بار در همون تهران هم بود. استالین از روزولت پرسید خب این عملیات بزرگ رو میخواید انجام بدید، میخواید توی فرانسه نیرو پیاده کنید و این حرفا، از جبهه غرب هیتلر رو بزنید، کیو میخواین بذارین فرمانده عملیات؟ قول و قرارهای اولیه گفتیم در تهران گذاشته شد دیگه. در تهران بود روزولت که باید فرمانده تعیین میکرد برای عملیات دیده. استالین پرسید، جواب نداد. با یه مانور خیلی قشنگی روزولت آیزنهاور رو انتخاب کرد در مقابل مثلا جنرال بزرگی مثل جورج مارشال. خود روزولت هم البته دلش با آیزنهاور بود، ولی خب مارشال ارشد بود و این پست رو هم میخواست، آدم شاخی هم بود، معلم مثلا آیزنهاور بود، مهم بود، نمیشد همینطوری پستو بده با آیزنهاور. روزولت خیلی کار جالبی هم کرد، یه مانور زیبا و آموزنده ای داد واقعا. رفت از مارشال پرسید که شما میخوای فرمانده عملیات بشی یا نه، عملیات اشغال فرانسه، عملیات بزرگه. مارشال خب خیلی میخواست، ولی خب خیلی با اتیکت جواب داد، خیلی با خودداری رفتار کرد و گفت که من در این مورد نظری نمیدم. در واقع تصمیم گیری رو برگردوند به خود روزولت، که مثلا روزولت میتونست بگه من تصمیم میگیرم که شما باشی، ولی در واقع به روزولت این اختیار رو داد که بتونه تصمیم بگیره که کسی دیگری رو انتخاب کنه. روزولت هم اینطوری تونست با تایید خود مارشال، با حفظ احترام مارشال رو بگذاره کنار و آیزنهاور رو انتخاب کنه. گفت من پس پست رو میدم به آیزنهاور. حالا شانس و زمان درست، جای درست بودن و اینا همه به کنار، یه خصوصیت‌های آیزنهاور داشت و یه خصوصیت‌های در خودش رشد داده بود که اینا خیلی مناسب بودن برای این کار، برای این شغل. توان رهبری یه طوری که نه با مثلا
سفت گفتن و دیکتاتوری و اینا رهبری با یه طوری همه رو در همکاری دخیل کردن، گشاده بودن، یه کاری کردن که بقیه احساس احترام بکنن، احساس خوب بهش داشته باشن. خودش آدم محترمی بود، میگم شاخ تو شاخ نمیرفت با بقیه، شخصیتش رو اینطوری پرورش داده بود و این شخصیت خیلی کمکش میکرد که بخواد رهبری کنه برای نیروهای چند ملیتی انقدر حالا پر غرور و پر وزنی و سنگین وزنی. مهم بود واقعا این شخصیت، این ویژگی‌های شخصیتی. البته قبل از این عملیات هم نقش‌های مشابه و البته کوچکتری داشت در شمال آفریقا که نیرو پیاده کرده بودن، در سیسیلی ایتالیا که نیرو پیاده کرده بودن و خلاصه وقتی که در 1944 خواستن یکی رو پیدا کنن که این ملت‌ها رو در یک عملیاتی بخواد ارتششون رهبری کنه، آیزنهاور شد نامزد این پست. و فرماندهی فقط فرماندهی نظامی نیست دیگه، معلومه از اندازه و کالیبر این پستی که داریم صحبتشو میکنیم معلومه که پست سیاسی هم هست، پستیه که شما توش باید با چرچیل معامله کنی، با همه مسائلی که با چرچیل معامله کردن داره، با شارل دوگل باید معامله کنی. اینا کم کسایی نیستن واقعا. اینطوری هم نیست که چون ارتش آمریکا بزرگتره هر چی فرماندهی که از آمریکا اومده بگه بقیه باید گوش کنن. رمز موفقیت عملیات اینه که بقیه متحدین احساس مشارکت کنن، احساس احترام بکنن، احساس بکنن که فرمانده متوجه ضروری بودن همکاریشون هست، احساس برابری و این حرفا داشته باشن، اعتماد بکنن به فرماندهشون، باور داشته باشن بهش و حالا احترامشون رو هم ببینن که در چشم اون هم ببینن که محترم هستن. توی همچین شرایطی که آیزنهاور میشه فرمانده و اینطوری میرن برای عملیات دی-دی. آمریکا چی میخواد تو این موقعیت؟ آمریکا میخواد کار آلمان رو سریع بسازه بره سر وقت ژاپن بدون اینکه تلفات زیادی بده. هر شکستی اینجا داشته باشن واقعا کل دخالت آمریکا در جنگ رو میبره زیر سوال. چند سال روزولت مقاومت کرده، نیومده تو جنگ، گفته سربازای آمریکایی رو نمیفرستم تو جنگ، حالا اومده نیرو فرستاده، باید کار رو زود تموم کنه. بریتانیا از اونور تقریبا همراستای آمریکا فکر میکنه، روابطشون رو میخوان دوستانه نگه دارن. آمریکا میخواد متحد قوی در اروپا داشته باشه. بریتانیا حساب کرده روی همکاری اقتصادی و نظامی و اینها با آمریکا، ولی خب سر استراتژی جنگ اختلاف نظر داره با آمریکا. از اونور متحد گردن کلفت دیگه اینا شورویه. استالین مسئلهش فقط هیتلر نیست که هیتلر رو بزنیم بره. استالین میخواد مرزهای شوروی رو هم در اروپا گسترش بده، چون میخواد جلوی تهدیدهای احتمالی آینده رو بگیره. فکر میکنه که از شر هیتلر که خلاص بشن آمریکا و انگلیس ممکنه بیان سراغ شوروی. میخواد یک منطقه حائلی درست بکنه. اعتمادی واقعا به اینا نداره، به این غربی ها نداره. خیلی میخواد در دنیای بعد از جنگ یک حاشیه امنی درست بکنه برای خودش، همونطوری که بعدن میکنه. و حالا نقش آیزنهاور اینه که برای همه جبهه‌های این متحدین جا بندازه که هر خواب و خیالی برای دنیای بعد از جنگ دارین فعلا باید تمرکز رو بذارین روی این که اصلا به اون دنیای برسیم. یعنی در وهله اول باید رابطه ما محکم و پایدار بمونه، موفق بشیم، بزنیم نازی‌ها رو کنار، بعد برسیم سر اون قصه‌ای که حالا کی چی میخواد. در کنار این حالا باید احساس امنیت هم بده به شوروی و بریتانیا دیگه، چون بالاخره همکاری فقط با قول فردای بهتر نمیشه دیگه. با این مقدمه ها خلاصه رسیدن به دی-دی و اشغال نورماندی. عملیات نورماندی یکی از بزرگترین و پیچیده ترین عملیات نظامی تاریخه. هزاران سرباز، ده‌ها واحد نظامی از کشورهای مختلف هماهنگ باید بشن در یک عملیات عظیم تاریخی بدون اینکه آلمان‌ها بفهمن. یعنی حالا اندازش طوری که آلمان‌ها نمیشه نفهمن که یه عملیاتی میخواد انجام بشه، بالاخره میفهمن، ولی کجا میخواد انجام بشه، کی میخواد انجام بشه، چه وقت روز میخواد انجام بشه، اینا همه باید فوق‌العاده سری باشه. کلی اصلا یه کار مهم آیزنهاور این بود که کلی عملیات فریب داشته باشن این طرف و اون طرف و گول بزنن هیتلر رو. فکر کنن متفقین میخوان از جای دیگه حمله کنن، از جای دیگه میخوان بهشون حمله بکنن. این خودش یه عملیات پیچیده ضد اطلاعات داشت. اونم اتفاقا طرحش در کنفرانس تهران صحبت شده بود اولش. کلا فریب دادن هیتلر درباره زمان و مکان پیاده کردن نیرو، حجم نیرویی که میخوان برزن، اینا از کلیدهای موفقیت عملیات بود. ولی رسیدیم به عملیات رو آیزنهاور فرمان شروعش رو داد، خودش هم در انگلستان موند، نظارت میکرد بهش. هزاران کشتی و هواپیما راه افتادن برای نورماندی و فرانسه رو اشغال کردن. یکی از بزرگترین پیروزی‌های نظامی قرن 20 که نهایتاً هم منجر شد به آزادسازی اروپا از دست نازی‌ها. این عملیات گسترده طبیعتاً خب در رسانه‌ها خیلی هم
بازتاب داشت. تصویر کسی که مغز متفکر پشت عملیات بود و بعدم فرمانده اجراش بود اومد توی روزنامه ها، اومد توی مجله های همه دنیا و نتیجهش برای آیزنهاور دوتا بود. یکی این که خودش رو جا انداخت به عنوان رهبری که حالا توانایی‌های نظامیش به کنار، توانایی استراتژیکش به کنار، توانایی‌های رهبری دیپلماتیک هم داره، توانایی سیاسی بالایی هم داره و بجز این با رهبران متفقین از جمله و شاید مهمتر از همه با چرچیل هم رابطه خیلی محکمی ساخت. حالا اینا رو که ما میگیم، شما مثلا اگه بخواید تصور کنید که یه همچین آدمی چه تصویری داره ازش میاد بیرون که فرمانده ارتشی هیتلر رو شکست داده، شاید یه قیافه خیلی ژنرال پرزرق و برق عبوسی رو مثلا تصور کنید شاید. ولی استیل آیزنهاور این نبود. این عکساشو ببینین، اینا عکسای همون دوره است. اصلا عکسای مثلا بازدید از نیروهاست، همون روز دیده. ظاهرش عموما ساده است. چیز درخشانی اگر در ظاهرش هست به قول خبرنگاری لبخندشه واقعا. فقط من تو خیلی از مستندها روایت‌ها دیدم میگفتن آیزنهاور مثل یه عموی مهربونی بود برای مثلا خیلی از آمریکایی‌ها که خیالشون باهاش راحت بود. مرد با تجربه نجیب، دنیا دیده، قابل احترام، قابل اعتماد و احتمالاً از همون موقع‌ها این تصویر در ذهن آمریکایی‌ها ساخته شده و بعداً بهش کمک کرده در رئیس جمهور شدن. حالا گفتم مستند، اینجا شاید جای خوبی باشه اینم بگم. 20 سال بعد از نورماندی آیزنهاور حالا رئیس جمهور هم شده، دورش هم تموم شده، پا شد در سالگرد 20 سال عملیات رفت با خبرنگار CBS اون منطقه با هم قدم زدن، رفتن رو کشتی، رفتن اسکله، جایی که نیرو پیاده کردن، توی منطقه درباره عملیات توضیح میده. خیلی مستند جالبیه، واقعا پیشنهاد میکنم ببینید. هم درباره عملیات کلی چیز جدید میگه، هم درباره اداره چنین عملیاتی، اصلا چه شخصیتی لازمه برای اداره کردن همچین عملیاتی، هم درباره اینکه اصلا آیزنهاور کی هست. واقعا یه پنجره خوبی به شخصیت این آدمه. حالا درباره برنامه‌سازی و کیفیت کار رسانه اینا هم کاری نداره، درباره اونم نکات جالبی داره. و اینطوری هم نیست مستنده که مثلا فکر کنی یه سری کلیات میگه دیگه، طرف رئیس جمهور آمریکا بوده، جزئیات که نمیاد بگه که در فضای حماسی مثلا میاد حرف میزنه. نه، قشنگ متوجه میشین آدم میفهمه چی داره میگه، میدونه چی کار کرده، میدونه چه تصمیمی گرفته، برای چی این تصمیمو گرفته، چطوری به این تصمیم رسیده. بعد از 20 سال شفاف، مستدل، مشخص میتونه دربارش صحبت بکنه. پرونده جنگو ببندیم. آیزنهاور دوران جنگ با این افتخار بزرگ کارش تقریبا تمام میشه. یه کار بسیار مهمه آیزنهاور بعد از جنگ در شکلگیری ناتوه. چون جنگ تمام میشه، کار هیتلر ساخته شده، آمریکا بعداً میره ژاپن رو هم تسلیم میکنه و دنیا و اروپا وارد دوره بعد از جنگ میشن. برنده ها میافتن به تقسیم غنایم. جنگ سرد شروع میشه. به قول چرچیل پرده آهنین در اروپا میاد پایین، شوروی و متحدانش میرن یه طرف، آمریکا شروع میکنه مذاکره کردن با یک تعدادی از متحدانش که ما هم باید در مقابل شوروی یک اتحادی درست کنیم که جلوی گسترش نفوذ شوروی رو بگیریم در غرب اروپا. این همون سازمانیه که امروز بهش میگیم نیتو، پیمان آتلانتیک شمالی، ناتو. و آیزنهاور یکی از آدمای مهمیه که نقش داره در نوشتن پیمان نامه ناتو، نقش داره. روابطش خب با مقامات سیاسی نظامی اروپا خوبه. تأکید میکنه خودش که ما برای اینکه جلوی جنگ بعدی رو بتونیم بگیریم اینی که با هم برنامه نظامی یک پارچه داشته باشیم. مهمه که حمله به یک عضو ناتو حمله به همه اعضا تلقی بشه. در امضای پیمان نقشش مهمه، در توسعهش مهمه، همکاریش با بقیه رهبرا برای اینکه ساختار ناتو رو بچینن مهمه، اینکه یه سیستمی درست کنن که اهداف دفاعی همه توش تضمین بشه، تأمین بشه، اینکه بعداً در جامعه آمریکا بتونه جا بندازه و قانع کنه هم جامعه رو هم کنگره رو که ناتو برای ما و برای منافع ما در اروپا چیز مهمیه، اینجا کار مهمی داره میکنه. یعنی دو تا نقطه مهم داره زندگی سیاسی آیزنهاور قبل از رئیس جمهور شدنش. یکی عملیات دیده، یکی هم تأسیس ناتو. با اینها آیزنهاور تبدیل میشه به یک چهره‌ای که تصمیمای استراتژیک میگیره، با رهبران دنیا رابطه داره و دیگه عجیب نیست که یک همچین فیگوری یه روزی هم سر از کاخ سفید در بیاره دیگه. واقعا یک همچین جایگاهی داره. منتها با اینکه عجیب نبود و عجیب نیست، دفعه اولی که رفتن سراغش برای اینکه بیاد رئیس جمهور بشه گفت نمیام.
جالبم هست چون سابقه سیاسی نداشت. حتی من اینجا شنیدم که رأی نداده بود تا اون موقع. معلوم نبود دموکرات یا جمهوری خواهه. اصلا اگه بخواد بیاد رئیس جمهور بشه از طرف کدوم میخواد بیاد. از طرف هر دو حزب میتونست بیاد. ترومن که رئیس جمهور بود بهش تعارف زد که بیا جای من رئیس جمهور شو دوره بعد. من میشم معاونت، تو بشو رئیس جمهور. گفت نه. خیلی پیشنهاد عجیبی ها. رئیس جمهور میگه من یه پله میام پایین، تو که فرمانده نظامی هستی بیا بشین جای من. گفت نه. هم پیشنهاد نشون میده که بالاخره ترومن چه جور آدمی بود، هم نشون میده که چه جایگاه و محبوبیتی آیزنهاور داشت، هم حالا میگه که آیزنهاور چه دیدی داشت. گفت نه من نمیام. به ترومن دموکرات گفت نه، بعدن به جمهوری خواه هم گفت نه. یه مدت میگفت من نظامیا بهتره تو سیاست نیان، اینا نمیام. خلاصه نمیامد تا دور بعدی. ترومن دورش تمام شد. دور بعدی اصرارای جمهوری خواها داشت بیشتر و بیشتر میشد. مخصوصا براش یه دلیلی آوردن، گفتن که تو اگه نیای توی حزب جمهوری خواه یه نفر دیگه ای هست که داره نامزد میشه و ممکنه اون بیاد و اون آیزولیشنیسته، یعنی به این معنی که میخواد آمریکا رو برگردونه به اون دوره‌ای که کاری به کار اروپا نداشت و اینطوری اگه این اتفاق بیفته همه دستاوردهای تو در جنگ جهانی دوم و ناتو و همه اینا به باد میره. تو که نمیخوای اینطوری بشه. و این استدلال برای آیزنهاور استدلال قوی بود و این رو پذیرفت. در چه شرایطی؟ در شرایطی که جنگ کره در جریانه، جنگی که برای آمریکا فقط ضرره ولی خب توش گیر کرده و از اونور جمهوری خواهم که 20 سال از قدرت دورن، از ریاست جمهوری دورن، یه چهره‌ای میخوان که بتونن باهاش ریبرند کنن. یکی رو میخوان که در طول جنگ سرد بتونه رابطه خوبی با دنیا داشته باشه، سیاست داخلیش بتونه یه رأی از دموکرات‌ها بگیره و خب یک قهرمان جنگی با یه چهره سیاسی متعادل یا معتدل، همون چیزی که واقعا الان لازم دارن برای اینکه به قدرت برگردن. یکی که به جز جمهوری خواها بتونه یه مقدار از اون طرف هم رأی بگیره. رفتن اومدن تا بالاخره رضایت داد و آمد و نامزد شد و یه طوری بود میگن فرماندار ایالتی نامه نوشته بود که ما می‌خوایم شروع کنیم برات کمپین کنیم، شما فقط بگو از طرف کدوم حزب می‌خوای بیای، ما پرچم همونو ببریم بالا. دموکرات میای یا جمهوری خواه میای، بر ما خیلی فرقی نمی‌کنه. ما برای آیزنهاور می‌خوایم کمپین کنیم که میگم واقعا پدیده جالبیه. منتها خب نهایتاً به عنوان نامزد ریپابلیکنا آمد، جمهوری خواه آمد به کارزار انتخاباتی. معاونش هم جالبه بدونیم، معاونش نیکسون بود. سناتور جوانی بود اون موقع، 39 ساله، که تازه معروف شده بود و خیلی آدم متفاوتی بود از آیزنهاور. واقعا هیچ جوره به هم نمیخوردن. حالا بعداً ویدیوی نیکسون رو که بسازیم میفهمیم چرا. منتها از اون طرف هم حواسمون باشه آیزنهاور همه عمر کاریش با مردای جوون یونیفرم پوش کار کرده بود. تقریبا همه کریرش این بود دیگه، با نظامیا کار کرده بود. برای رئیس جمهور شدن باید با نه فقط مردها، نه فقط مردای جوون، نه فقط یونیفرم پوشا، باید با همه جامعه میتونست ارتباط برقرار کنه. واقعا رابطه ای اونطوری با مردم عادی آمریکا نداشت تا قبل از اون و شاید از این نظر مثلا نیکسون کنارش میتونست یک امتیازایی داشته باشه. شاید هم اینطوری نبود و واقعا کلاً به توصیه حزب نیکسون رو انتخاب کرد. حالا آخر ویدیو درباره اینم می‌کنیم صحبت می‌کنیم. شعار کمپینش خیلی ساده بود و هنوز آهنگش هست، در گوش خیلی‌ها هنوز هست، توی حافظه جمعی مونده. I like Ike. You like Ike, I like Ike. Everybody likes Ike for president. Hang out the banner, beat the drum. We'll take Ike to آیک یه جوری مثلا مخفف فامیلیش میشد، آیک لقبش بود هرچی. I like آیک اولین بارم بود توی تبلیغات ریاست جمهوری آمریکا، تبلیغات 30 ثانیه‌ای تلویزیونی پخش میشد. خیلی شعار ساده، صمیمی، خوش آهنگ و خیلی هم کمکش هم کرد اون تصویر عمودایی مهربون و اینا رو خیلی محکم‌تر هم کرد. نیازی به این که نشون بده من خیلی محکمم، قدرتمندم اینا نداشت. فرمانده عملیات دیدی بود. از این طرف نیاز داشت که خودش رو نزدیک مردم اینا نشون بده. این شعارم در اون جهت کمک کرد. گفت من رئیس جمهور بشم پا میشم خودم میرم کره جنگو متوقف میکنم. این مثلا یکی از شعارهای مهم کمپینش بود. ولی خلاصه بدون دردسر خیلی زیاد برنده شد با پیروزی قاطعی و وارد کاخ ریاست جمهوری شد، در حالی که جنگ سرد در جریانه. کل دوره آیزنهاور، دو دوره آیزنهاور در واقع جنگ سرد بود. در مقابل اون نیو دیل که روزولت آورده بود، سیاست‌های آیزنهاور نیو لوک بود. نیو لوک، ظاهر نو یا نگاه نو. مثلا چند تا اصل مهم هم داشت. اقتصاد آمریکا باید تقویت بشه، قدرتمون رو باید بیشتر کنیم برای جنگ سرد، سلاح‌های هسته‌ای برای مقابله با خطر کمونیسم خیلی برامون مهمه، اگه لازم شد باید در جنگ استفاده کنیم ازش. اینا بود. اینم بود که مثلا
استفاده از CIA برای عملیات محرمانه علیه کشورها و رهبرایی که با شوروی همکاری میکنن، مستقیم یا غیر مستقیم. این اونجاییش که به ایران مربوط میشه، چون برمیگرده به قصه سرنگونی دولت مصدق. حالا به اونجاش میرسیم در ادامه. یا یه اصل دیگه، تقویت متحدان آمریکا و دوستی با دولت‌هایی که بی‌طرف هستن. خیلی از سیاست‌ها واقعاً تنظیم شده برای همون دوره جنگ سرد، چون دنیای جنگ سرد دهه 50. بودجه نظامی رو خیلی زیاد کردن، بودجه نیروی هوایی رو زیاد کردن، تا 3.5 میلیون نفر اندازه نیروهای انسانی نیروی مسلح آمریکا شد. 60% بودجه فدرال میرفت برای پنتاگون. بعضیا میگفتن الان بعد از جنگ ما باید مدارس توجه کنیم و این حرفا. میگفت مهمتر از هر چیزی الان نظامیه. ما اگه ضعیف باشیم در هسته‌ای، در نظامی، کلاهمون پس معرکه است. و این نکته جالبیه، چون آدم ممکن تعجب نکنه از این، بالاخره خودش سابقه نظامی داشت. ولی بعدن وقتی که بخونیم بیشتر با سیاست‌های آیزنهاور و اداره سیاست خارجی آیزنهاور آشنا بشیم، میفهمیم اهل دخالت نظامی و جنگ نبود. در واقع بیشتر همه دوره ریاست جمهوریش بیشتر تلاشش این بود که از جنگ جلوگیری کنه. ارتش قوی رو می‌خواست برای اینکه سیاستاشو پیش ببره بدون اینکه وارد جنگ لازم بشه که بکنه آمریکا رو. جنگ کره رو تموم کرد همونطوری که وعده داده بود. رفت، البته مثلا کره با رفتنش جنگ تموم نشد، ولی همون سال اولش تمام شد. شاید هم مهمتر از حضور آیزنهاور در قدرت حضور نداشتن استالین بود. یعنی استالین مرد سال 53 و در کره آتش بس شد. مرزی هم خیلی جابجا نشد. کره شمالی و جنوبی تقریبا همون جایی که بودن موندن. در نتیجه جنگ کره ولی خب رابطه چین و آمریکا خیلی بد شد، خیلی تیره و تارتر از قبل هم شد. آیزنهاور همچنان رئیس جمهوریه که مثل ترومن، مثل رئیس جمهور بعدیش، جمهوری خلق چین رو به رسمیت نمیشناسه. چین مائو رو قبول ندارن اینا. همون حکومت ملی‌گراها که رفته تایوان میگن چین اونه. یه رابطه عجیبی رو باید مدیریت میکردن دیگه. هم نمیخواستن تحریک کنن مائو رو، هم نمیخواستن زیاد میدون بدن بهشون در منطقه، کلا به کمونیستا منطقه بدن، میدون بدن. یه تعادلی رو باید حفظ میکردن. یه سری مبادلات فرهنگی مردم با مردم و اینا رو انداخته بودن و زمینه سازی شاید میشه گفت اون دوره شد برای عادی سازیایی که سالها بعد اتفاق افتاد در زمان خود نیکسون. اما خب مسئله مهمتر رابطه با خود شوروی بود. آیزنهاور چند هفته‌ای بود که رئیس جمهور شده بود که استالین مرد و صحنه روابط بین‌المللی آمریکا، اصلا صحنه دنیای خورده عوض شد. دنیای جنگ سرد عوض شد. خروشچف که جانشین استالین شده بود میگفتش که میخوایم مناقشات رو حل کنیم و مذاکره کنیم و همزیستی مسالمت‌آمیز و صلح‌آمیز و اینا. آیزنهاور خیلی اعتماد نداشت. یه تعبیر بد و سکسیستی هم داشت. به چرچیل یه دفعه گفت که روسیه مثل این زنهای خیابانیه، چه لباسش رو نو کنه چه همون لباس مندرس رو بپوشه زیرش همونیه که همیشه هست، که تعبیر خوبی نیست، ولی نشون دهنده اینه که آیزنهاور چطوری فکر میکرد به شوروی. روابط پیچیده‌ای داشتن واقعا. هم یه همکاریایی داشتن در کنترل سلاح اتمی، هم از اون ور رقابت‌های تسلیحاتی داشتن، هم تنش‌زدایی و یه خورده تبادلات فرهنگی و دیپلماتیک و حتی مذاکره درباره سیاست آسمان باز داشتن، اوپن اسکایز، که هواپیماهاشون بتونن رو خاک هم دیگه پرواز کنن. هم از اون طرف رقابت خیلی بالا گرفت. ما تو ویدیوهای جنگ سرد یه خورده درباره این گفتیم. اصولاً ولی همون سیاست مهار، همون سیاست کانتینمنت که دوره ترومن بود ادامه پیدا کرد و یه مدارایی بود توی سیاست و این مدارا، البته مدارای آمریکا در برابر شوروی، برای بعضی از آدم‌ها و ملت‌ها ناخوشایند بود، برای بعضی از ملت‌ها خیلی پرهزینه و ناامید کننده بود. مثلا برای مردم مجارستان. چرا؟ آمریکا گفته بود که ما حمایت میکنیم از آدم‌هایی که از کشور، ملت‌هایی که میخوان آزاد بشن از دست رژیم‌های کمونیستی. ملت مجارستان میخواستن آزاد بشن. سال 56 یک خیزشی شکل گرفت در بوداپست در برابر حکومت کمونیستی. شورش کردن، خیلی هم جدی شد. حکومت کمونیستا به خطر افتاد. منتظر بودن مجارا که آمریکایی‌ها بیان به کمکشون، همونطوری که احساس میکردن وعده‌اش رو گرفتن از آمریکایی‌ها، قولش رو گرفتن بیان نجاتشون بدن. آمریکایی‌ها ولی نیومدن، به جاش تانکای خروشچف اومدن. تانکای شوروی آمدن، صدها تانک روسی، 200,000 نفر ریختن در بوداپست به سرکوب و کشتار مردم. آیزنهاور چیکار کرد؟ کار خاصی نکرد. حمایت نکرد و اجازه داد در واقع که این کشتار
انجام بشه. گفت ما باید مواظب باشیم که درگیری بزرگ نشه و وارد جنگ جهانی سوم نشیم. اینطوری قیام مردم بوداپست سرکوب شد و در ذهن مجارها خاطره خونین و تلخی موند. چند ده هزار کشته، چند ده هزار تبعیدی نتیجه این جنگ شدن و البته بعد از این آمریکای خود لحنش رو عوض کرد، دیگه تشویق به انقلاب و اینا نمیکرد، از حرکت تدریجی و صلح‌آمیز به سمت آزادی حرف میزد. منتها خب میگم در نگاه خیلی سیاست ناامید کننده ای بود. یه اتفاق مهم دیگه در زمان جنگ سرد که ناامید کننده بود، این بار بیشتر برای آمریکایی‌ها، خود آمریکایی‌ها، قضیه اسپوتنیک بود. اسپوتنیک، یه روز آمریکایی‌ها صبح بیدار شدن دیدن که شوروی ماهواره هوا کرده. یک سفینه اندازه توپ بسکتبال 85 کیلو با سرعت 20,000 کیلومتر در ساعت دور زمین داره میچرخه، شوروی‌ها فرستادن بالا. آمریکا هم داشت کار میکرد رو ماهواره ولی اصلاً پیشرفتش به اینجا نرسیده بود. این یک سند محکمی بود که آمریکا تکنولوژیک از روسیه عقب افتاده. خیلی از آمریکایی‌ها فکر میکردن که شوروی الان یک روش جدید پیدا کرده که حمله کنه به آمریکا، از بالا حمله کنه. یه جور تحقیر ملی حساب میشد. یه سال بعد از این نوامبر 58 اسپوتنیک 2 رو هوا کردن. این بار موجود زنده فرستادن هوا، فضا. یک سگ کوچیکی رو فرستادن. یک پیغام واضحی بود دیگه. شوروی داشت میگفت من آدمم میفرستم به زودی به فضا. بعد آمریکا فهمید شوروی موشک‌های بین قاره‌ای ساخته. خیلی فشار افکار عمومی روی آیزنهاور زیاد شد که آمریکا زیادی توجه کرده به عملیات نظامی و جا مونده در تکنولوژی. بعد از این بودجه تحقیقات علمی رو زیاد کردن، ناسا تأسیس شد. مأموریت اولیش اصلا این بود که آمریکا رو برسونه از لحاظ تکنولوژیک به سطح روسیه. حالا دیگه تحقیق روی بدن انسان و روی موادی که در فضا کاربرد دارن و چطوری میشه انسان بفرستیم فضا و فضانورد داشته باشیم و این قصه. ولی این نقطه ضعفی شد برای آیزنهاور. بعدن نیکسون معاون آیزنهاور نامزد ریاست جمهوری شد بعد از این دوره که باخت به کندی. کندی توی کمپینا، توی مناظره ها، یک جایی که حمله میکرد همین وضعیت عقب افتادن آمریکا از شوروی بود در زمینه فنی و تکنولوژیک. با بقیه دنیا رابطه چطوری بود؟ با بقیه دنیا مخصوصا با کشورهای اصطلاحاً جهان سوم هم رابطه مشکل داری بود. نگاه دولت آیزنهاور این بود که یه سری از کشورهای جهان سوم بی‌طرف هستن و اینا دشمن بالقوه‌ان، چون بعضی از اینا به اندازه کافی ضد کمونیستی نیستن. سازمان CIA زمان آیزنهاور تأسیس نشد ولی زمان آیزنهاور قدرت خیلی زیادی گرفت و قرار بود مخفیانه پروژه‌هایی رو در کشورهای مختلف پیش ببره. تقریباً آزادی کامل داشت، فقط به رئیس جمهور جواب پس میداد. خیلی اختیار عملش زیاد بود دیگه اون موقع، از حمله‌های تروریستی و تا خرابکاری در کشورها بود، تا رشوه دادن و تو کشورها خرابکاری کردن و با بلژیک همکاری کردن برای اینکه دولت پاتریس لومونبا رو سرنگون بکنن در کنگو. و حتی هنوز بحثه که چقدر CIA در کشتنش نقش داشته یا نداشته. چقدر تلاش کردن که کاسترو رو سرنگون کنن، ترورش بکنن، چند مرحله به روش‌های مختلف. حتی یه زمانی کنگره یه طرحی، یه پیشنهادی آمد در کنگره که باید CIA کنگره رو در جریان عملیاتش قرار بده و آیزنهاور میدونست که این اصلا دردسر خیلی بدی میشه. گفت از تو جنازه من باید رد بشید همچین چیزی رو تصویب کنید. بعدن که بهش برگردیم میبینیم خیلی از مشکلاتی که بعضی از ملت‌های دنیا با آمریکا الان هم هنوز دارن، این برمیگرده به دخالت‌های CIA اون موقع توی اون کشورها و شکل دخالت CIA. معروفش و آشناش برای ما احتمالاً برکناری دولت مصدق دیگه. مصدق در ایران نخست وزیر شده بود، محبوب بود، نفت رو ملی کرد. انگلیس‌ها خیلی تلاش کردن برش دارن، نتونستن. رفتن از آمریکایی‌ها کمک بگیرن، اینا مال زمان آیزنهاور نیست، زمان ترومنه. رفتن از آمریکایی‌ها کمک بگیرن که دولت مصدق رو کله پا کنن. ترومن زیر بار نرفت که کودتا بکنن ولی آیزنهاور قبول کرد. ترومن آخرای دورش هم بود که البته زیر بار نرفت و البته استالین هم زنده بود وقتی که ترومن گفت نه. ولی بعدن آیزنهاور هم رئیس جمهور تازه‌ای بود، هم استالین مرده بود، پذیرفت و عملیات اجرا شد و نهایتاً عملیات آژاکس، نهایتاً دولت مصدق سرنگون شد، مصدق دستگیر شد، دادگاهی شد، به حصر خانگی رفت. به انگیزه های انگلیس اینجا کار نداریم که چرا این کارو می‌خواست بکنه، یه جای دیگه دربارش صحبت می‌کنیم احتمالاً در ادامه قصه نفت. به اینم کار نداریم که حالا عوامل مختلفی بودن، آمریکا بود، انگلیس بود، عوامل خارجی، عوامل داخلی دیگه بودن که مصدق سرنگون شد. ولی برای آمریکا و برای آیزنهاور مسئله شوروی بود.
مسئله ریسک این بود که ایران بره متحد شوروی بشه یا در ایران در حکومت مصدق در اتحاد با مصدق متحدین شوروی بیان سر کار و برای اینکه جلوی این رو بگیره تا اونجا پیش رفت. حالا چقدر این ترس واقعی بود یا نبود اینم سواله، اینم باز اینجا دربارش ما صحبت نمی‌کنیم، ولی مسلمه که این حساب کتاب بود عمده دلیلی که حداقل آیزنهاور همراه شد با این برنامه و این همراه شدنش در ذهنیت بخشی از جامعه ایران که حداقل تا اون موقع خیلی فاز ضد آمریکایی فکر میکنم نداشتن خیلی مؤثر بود. ذهنیت رو ضد آمریکایی کرد، مصدق رو برداشتن، ذهنیت جامعه ایرانی شکل گرفت که انگلیسی‌ها و آمریکایی‌ها اومدن کمک کردن مصدق رو برداشتن و خب تبعاتش رو نتایجش رو سالها بعد 25 سال بعدش دیدیم. در انقلاب 57 دیدیم و بعد شاید خیلی واضح در دیگه در اشغال سفارت آمریکا دیدیم. از این ماجرای ایران گذشته کودتاهای دیگری هم انجام داد. CIA در گواتمالا داستانی که شباهت‌هایی داره با داستان مصدق و البته تفاوت‌های بزرگی، اونجا هم رفتن و کمک کردن به یه سری نیروهای داخلی رئیس جمهور رو برداشتن. گواتمالا رفت شکایت هم کرد به سازمان ملل، گفتن ما مدارک کافی نداریم که آمریکا دخالت کرده. بعد دولت عوض شد، آمریکا خیلی کمک‌های مالی و نظامی کرد از دولت جدیدی که ناقض شدید حقوق بشر بود و آلوده بود دستش به کشتار و شکنجه و بعدها البته آمریکا نقشش رو پذیرفت، هم در ایران پذیرفت هم در گواتمالا پذیرفت. جاهای دیگه هم بود که از این سیاست‌های هزینه ساز حتی برای خودشون آمریکایی‌ها داشتن. ویتنام، دومینیکن، کوبا. زمان آیزنهاور بود که دیکتاتور کوبا که متحد آمریکا هم بود افتاد، برکنار شد و انقلاب شد، کاسترو شد رئیس جمهور و پاسخ آمریکایی‌ها خیلی پاسخ گسترده‌ای بود، از پاسخ دیپلماتیک تا تحریم تا برنامه‌ریزی برای سرنگونی دولت کاسترو، ترور کاسترو. اینا اجراش البته افتاد به زمان کندی، ولی برنامه‌ریزی سرنگون کردن کاسترو در دولت آیزنهاور بود. در خاورمیانه یه ماجرای مهم دیگه هم اتفاق افتاد که اونجا البته یه مقدار متفاوت بود واکنش آیزنهاور. ماجرای کانال سوئز بود. جمال عبدالناصر کانال سوئز رو ملی کرد. انگلیس‌ها و فرانسوی‌ها که بودن اونجا هنوز تو فاز استعماری بودن یه خورده قاطی کردن، گفتن ما حمله می‌کنیم به مصر. اسرائیل هم که با مصر مشکل داشت پیوست به اینا شدن 3 تا و آیزنهاور جلوشون در آمد، همراهی نکرد و حتی تهدید کرد که کمک‌های آمریکا رو به انگلیس قطع میکنه و نهایتاً مصر تونست کانال سوئز رو ملی کنه در دوره آیزنهاور. بعضی از مورخین میگن که این نقطه عطفیه در تاریخ دنیا در استعمارزدایی و در اینکه آمریکا دیگه واضح نشون میده در عمل که رئیس کیه در این دنیای جدید. یا دیگه فرانسه بره کنار، انگلیس بره کنار، منم که میگم که میتونه ملی بکنه یا نمیتونه. درباره سیاست داخلی آیزنهاور چی میشه گفت؟ سیاست داخلی قضاوتش خود سرراست نیست راستش. حالا البته واقعا قضاوت درباره چی سرراست هست، ولی نظر آدم‌ها درباره سیاست داخلیش خود بستگی داره به اینکه خودشون کجا ایستادن و چی براشون مهمه و این سیاست‌ها روی زندگی خودشون چه اثری گذاشته. برای ما واقعا عجیبه چون این ور دنیا این همه سال بعد واقعا اون سیاست‌ها روی ما اثر گذاشته. روی ضد آمریکایی شدن یه بخشایی از جامعه ایران اثر گذاشته و اثرش هنوز زندگی همه ماها امروز هم هنوز میشه ادعا کرد که هست، ادامه داره. مردم آمریکا ولی از سالهای آیزنهاور خاطره خوبی دارن. یعنی خاطره آمریکایی‌ها از دهه 50 مثبت، دوره ثبات، دوره طلایی دهه 50. دلیلی هم شاید نداره واقعا مردم آمریکا نگران ایران باشن یا گواتمالا باشن یا جای دیگه باشن. رکود تموم شده، جنگ تموم شده. دهه 60 هم هنوز نیومده که دوباره سایه جنگ بیفته رو آمریکا. اقتصاد رو به شکوفایی، خانواده‌ها خیلی‌ها تلویزیون اولشون رو خریدن، خیلی‌ها ماشین دومشون رو خریدن. تورم در سالهای دهه 50 رو 2% مونده. اصلا آمار شوخی نیست واقعا. این تورم پایین، این رشد اقتصادی زمان آیزنهاور واقعا در بعد از جنگ جهانی دوم زمان رئیس جمهور دیگری تکرار نشده و این یه چیزی بود که اروپایی‌ها هم نگاه کردن گفتن ما هم همین رو می‌خوایم. اون دوره پر رونق آیزنهاور در آمریکا گذاشت آمریکا رو در پیشانی دنیای غرب. اون صنایعی که در دوره جنگ درست شده بود که مثلا اسلحه بسازن، حالا داشت وسایل رفاه میساخت، کالای مصرفی میساخت، مردم هم انقدر داشتن که بخرن و خوش باشن. اروپایی‌ها هم دیدن گفتن این خوبه، ما هم همینو میخوایم.
و اون مسیر رو رفت. اروپا هم هی آمریکایی تر و آمریکایی تر شد. جمهوری خواه بود آیزنهاور، جمهوری خواه مدرنی بود. یه خورده حمله به سیاست‌های ترومن میکرد ولی واقعا با جمهوری خواهی افراطی هم نظر نبود. خودش به آزادی فردی و اینا اعتقاد داشت. میگفتش که آره این حق شهروندان باید باشه، بازار آزاد باید باشه، ولی همزمان به کارگرایی هم که کارشون از دست دادن، به کارمندایی هم که پا به سن گذاشتن یا مریض شدن و تقصیری گردنشون نیست اصطلاحاً، کمک میکرد. حداقل حقوق رو زیاد کرد. وزارت بهداشت و آموزش را افتاد در اون دوره. حمایت کرد از پروژه مسکنسازی برای اقشار کم درآمد، هرچند به اندازه زمان ترومن بودجه زیادی بهش ندادن ولی به هر حال بود. یه پروژه خیلی مهم دیگه زمان آیزنهاور پروژه بزرگراه‌های بین ایالتی بین شهری آمریکا بود. The Interstate Highway System، یک شبکه بزرگی از بزرگراه‌ها که وصل کرد ایالت‌ها و شهرهای مختلفو به هم. بزرگترین پروژه زیرساخت بود در تاریخ آمریکا و واقعا میگن کشور رو عوض کرد. انقدر که راحت شد از جایی به جای دیگه رفتن، هم برای تجارت و هم برای توریسم خیلی فرصت‌های تازه درست شد. کلا دوره آبادی بود، دوره توسعه بود، درآمد مردم زیاد شد و البته درآمد زیاد شد مثلا پولش به همه آمریکایی‌ها نرسید دیگه. یک گروهی همچنان در فقر زندگی می‌کردن، مخصوصاً از لاتینوها، از سیاه پوست های آمریکایی. اینها دوره خوبی نداشتن، خیلیشون اصلا مهاجرت کردن به شمال چون شغلی براشون دیگه نبود. در جنوب که کشاورزی صنعتی شده بود، تبعیض شغلی علیه سیاه پوستا بود، به درآمد خوب نرسیدن و البته این فقری که بود میگم توجه عمومی نگرفت. واقعا مردم بیشتر ترجیح میدادن و شاید هنوزم میدن از رونق اقتصادی اون موقع صحبت بکنن و خیلی درباره کارهایی که نکرد اون موقع حداقل صحبت نمیشد. الان ولی صحبت میشه که مثلا در زمینه جنبش حقوق مدنی، حقوق سیاهان و اینا آیزنهاور کار خاصی نکرد و این یکی از بزرگترین انتقاد هاست در داخل آمریکا حداقل از آیزنهاور، که چون همین آفریقای تبارها اینا خیلی هاشون یه بخشی از اون گروهی بودن که نشانی از اون رونق و وضع خوب ندیدن. شاید میگن این از اینجایی میومد که خود آیزنهاور از یه شهر کوچیکی میومد، دوره کاریش هم بیشتر در ارتشی بود که شدیداً جداسازی شده بود، خیلی درک واقعی و نزدیکی از اهمیت مسئله نژادی نداشت شاید. ولی من دیدم حتی کسایی که خیلی تحسینش میکنن متعجبن که چرا در این زمینه کار رو اونقدری که ازش انتظار بود جلو نبرد. یه چیز دیگری در دوره آیزنهاور مهمه ولی خیلی به آیزنهاور مربوط نمیشه، اینجا فقط به اشاره میگم، شاید یه جای دیگه دربارش صحبت کردیم. مکارتی هم مال دوره آیزنهاوره. مکارتی یه سناتور جنجالی بود که میگفت کمونیستا جاسوس دارن تو آمریکا، تو رده‌های بالای دولت و ارتش نفوذ دارن. 205 تاشون رو من اسمشون رو تو لیستم تو لیستشون رو تو جیبم دارم. مؤاخذه میکرد همه رو، عملاً همه رو میگفت گناهکارن مگر اینکه خلافش ثابت بشه و یک دوران خیلی تاریکی دوران مکارتیسم و اسمی هم شد برای خودش دیگه، پدیده‌ای شد. و اگه براتون جالبه کامنت بذارید لطفاً که دربارش یه ویدیوی کوتاهی بسازیم، چون میگم الان دربارش هنوز صحبت میشه که این رفتاریه که بعدن جاهای دیگه هم خیلی دیده شده دیگه، که اتهامات بی اساس بزنن به کسانی بر اساس عقیده سیاسی، اتهامات بی اساسی بزنن، آب و گلالود بکنن که حالا بعدش ماهی خودشون رو بگیرن از آب. مکارتی البته خودش غرق شد واقعا تو اون آب گلالودی که ساخته بود، هم خودش غرق شد هم خیلی های دیگر رو غرق کرد. بگذریم. به هر حال فقط اینو بگیم که مکارتی مال همین دوره آیزنهاور بود. شخصیت جالبی بود واقعا. امیدوارم تونسته باشم منتقل کنم یه خورده. حالا من اون چیزایی که برای من جالب ترش میکنه رو هنوز خیلی نگفتم، ولی شخصیت جالبی بود واقعا. رئیس جمهوری بود شاید بشه گفت از دوران قدیم. روزی 60 نخ سیگار میکشید میگن، سالهای زیادی خیلی زیاد قهوه میخورد، روزی 1-2 تا کوکتل رو میگن مینوشید حتما. حالا ایناش به کنار، درباره روش تصمیم گیریش، درباره اینا چیزاییه که برای من جالب بود قبل از اینکه حتی بیشتر درباره کارنامه سیاسیش دقیق تر بدونم. روش فکر کردنش به موضوعها، اینکه چطوری فاصله میگرفت، از دور نگاه میکرد، بعد دوباره میومد فکر میکرد به تصمیم میرسید. من خیلی چیزای جالبی دربارش خوندم. سالها پیش خونده بودم یه توصیه‌ای به کندی کرد، تو ذهن من موند. میگفت هر دفعه درباره موضوع مهمی میخوای تصمیم بگیری و مثلا 2 تا گروه مشاورات نظرهای مختلفی دارن، با اینا جدا جدا نشین مشورت بکن، چون اون موقع آخرین کسی که دیدیش ممکنه که نظرش بیشتر روت اثر بذاره. اونی که آخرین نفر میاد توی کاخ بیضی در کاخ سفید بهت مشورت میده، اون ممکنه نظرش
مهمتر بشه تو ذهنت، چون تازه حرفشو بهت زده. هر دوتای اینا رو دعوت کن توی اتاقت بشینن جلوی تو با هم مناظره کنن. اینطوری اشکالات هر دوتا نظر رو بهتر متوجه میشه. قطعا نظرها اشکالی داره، هیچ تصمیمی راحت نیست. اگه راحت بود رو میز رئیس جمهور آمریکا نیومده بود، پایینتر حلش کرده بودن. هیچی راحت نیست، 0 و 100 نیست. یک گزینه 80% بهتر از یک گزینه دیگه نیست. خیلی به هم نزدیکن. خیلی ظرافت میخواد که گزینه درست رو انتخاب کنی. این خیلی توصیه جالبی بود به نظر من و با من مونده از چند سال پیش. و اسم کندی رو گفتم، یه چیز جالب دیگه هم بگم. من اینو چند وقت پیش دیدم، واقعا خیلی متعجب شدم. یه فایل توی یوتیوب میتونید ببینید. فایل صوتی در واقع تماس کندی رئیس جمهور دموکرات آمریکا با آیزنهاور رئیس جمهور جمهوری‌خواهی که حالا دورش تموم شده، بازنشسته شده، رفته خونه. کندی بحران کوبا رو داره، تماس تلفنی میگیره با آیزنهاور. واقعا پیشنهاد میکنم بشنوید. در واقع بهش میگه این موضوع میدونم برای شما موضوع مهمیه، میخوام که بهت آپدیت بدم، در جریان آخرین اخبار بذارمت و ازش مشورت میگیره. فارغ از قضاوتی که من درباره این دو نفر دارم، مکالمه واقعا مکالمه احترام برانگیز و آموزنده‌ایه. مخصوصا که میدونیم همچی خیلی طرفدار همدیگه هم اینا نبودن هیچ کدومشون، ولی واقعا نمیتونی به این فکر نکنی که وقتی اینو گوش میدی که خوش به حال کشوری و ملتی که آدمهایی رو که فکر میکنه بهترین هستن برای یه پست میتونه در اون پست، در اون جایگاه ریاست جمهوری اینجاها بذاره و ببینه. و بعدم چه دورانی بوده اون دوره و چه ملتی بوده این ملت که رئیس جمهور دموکراتش با رئیس جمهور جمهوری خواهش که قبل از اون بوده میتونن یه همچین مکالمه‌ای داشته باشن، نظرش رو میتونه اونطوری بگیره. خیلی واقعا به نظرم شنیدنیه. الان نمیشه همچین چیزی رو تصور کرد احتمالاً توی سیاست آمریکا، ولی اینکه یه زمانی یه همچین فضایی بوده برای من هم خیلی جالب بود، هم میگم واقعا احترام برانگیز بود. الان به چی معروف آیزنهاور؟ یه چیزی که بهش معروفه و خودش شاید عجیبه، ماتریس آیزنهاور. همون که گفتم کلی از این ویدیوهای افزایش پروداکتیویتی و موفقیت و اینا دربارش میسازن. میگن برای وقتی که مثلا کلی کار ریخته رو سرت، چطوری ببینی کدوم کارو کی انجام بدی، این ماتریس کمکت میکنه. جدا میکنه. یه کارهای میگه کارهای فوری ان، ارجنتن، یه سری کارهای مهمن. یه جدولی میکشه، میگه مثلا کار مهم و فوری اینجا، کار مهم و غیر فوری اونجا. اون کاری که هم مهمه هم فوریه رو در جا باید بکنی. کاری که غیر مهمه ولی فوریه رو باید واگذار کنی به یک کس دیگه. کاری که مهمه ولی غیر فوریه رو باید یه زمانی بذاری براش تصمیم بگیری. کاری هم که نه مهمه نه غیر فوریه رو کلا باید بذاری کنار. این ایده جالبیه. اگه جالبه براتون بگید یه ویدیو کوتاه هم درباره این بسازیم. البته ماتریس رو دیگران بعدن کشیدن، ولی ایده اینطوری فکر کردن مال آیزنهاور. یه آخرین چیز دیگه هم که باید درباره آیزنهاور حتما بدونیم، این اصطلاح مجتمع نظامی صنعتیه که شاید شنیده باشین، Military Industrial Complex. این اصطلاحیه که آیزنهاور استفاده کرد توی سخنرانی خداحافظی ریاست جمهوریش. این اصطلاح رو گفت و هنوزم که هنوزه میگم بهش ارجاع داده میشه بعد از این همه سال. In the councils of government we must guard against the acquisition of unwarranted influence, whether sought or unsought, by the military-industrial complex. از اون حرفایی که اون موقع خیلی نفهمیدن، اهمیتش هم شاید نفهمیدن یا جدی نگرفتن، ولی در دهه‌های بعد خیلی‌ها گفتن که ما فهمیدیم که آیزنهاور داشت به چی هشدار میداد. میگفت یه قدرت زیادی جمع شده در بخش نظامی صنعتی آمریکا و این خطرناکه. میگفت من خودم نقش داشتم توش در دوره جنگ سرد، دوره‌ای که پیمانکارای بخش نظامی شروع کردن به همکاری کردن، یعنی پیمانکارای خصوصی با نهادهای نظامی شروع کردن کار کردن برای اینکه ما نیاز داشتیم به تکنولوژی‌های جدید و مثلا تولید بیشتر و اینها. و این همکاری نتیجهش این شده که یه بخش زیادی از صنعت وابسته شده به صنایع نظامی. این یه بدعتی بوده که ما اون موقع آوردیم و ناراحت بود از این. میگفت این نباید ادامه پیدا کنه، این پتانسیل فاجعه داره. و هشدارش البته هشدار کارگشایی نبود. آب ریخته رو میگن نمیشه به جوب برگردوند، واقعا هم نشد و هنوزم که هنوز بخش زیادی از آمریکا وابسته است اقتصادش به صنایع نظامی و بعداً هم اثراتش رو واقعا خیلی وقتا دیدیم که چطوری تو تصمیمای سیاسی توی آمریکا اثر میگذاره. بسیار مهمه. این اصطلاح مجتمع نظامی صنعتی رو آیزنهاور وارد ادبیات سیاسی جهان کرد تا جایی که من میدونم و با نگاه انتقادی وقتی به سیاست آمریکا نگاه میکنن خیلی سراغ این قسمت میرن. نظامیگری هم خب
اونجا شاید بیشتر از قبل وارد فرهنگ آمریکایی شد و دیگه جنگ مثلا شد یه راه حل دم دستی برای مشکلاتی که شاید راه حل‌های عمیق‌تر و بهتری لازم داشتن. و جالبم هست دیگه یادمون باشه این هشدار رو کسی داد که اصلا سابقش نظامی بود، که ارتش رو خیلی قدرتمند کرده بود و این برمیگرده احتمالاً به همون چیزی که گفتیم، ارتش رو قدرتمند میخواست ولی اهل مداخله نبود. منتها خب وقتی که ارتشت اونقدر قوی میشه و منافع بیزنسی بهش گره میخوره، دیگه جانشینان شما در دوره‌های بعدی ممکنه دیگرانی باشن که خیلی هم مشکل نداشته باشن یا حتی مشتاق هم باشن که ازش استفاده کنن. بگذریم. چه جور رئیس جمهوری بود واقعاً؟ من یه مقداری سختم بود که بخوام یه فکر یک پارچه‌ای درباره کارنامه آیزنهاور داشته باشم. حالا درباره همه رئیس جمهورهای آمریکا سخته یا همه رهبران مهم دنیا شاید سخته، درباره ایشون سخت‌تره به خاطر اثری که روی ایران داشت و فکر میکنم روی سرنوشت ما داشت واقعا. شاید درباره همه رئیس جمهورهای آمریکا حداقل بعد از روزولت بشه اینو گفت که رو زندگی ما اثر داشتن. منتها درباره بعضیاشون مثل آیزنهاور، مثل کارتر، این اثر خیلی مستقیم‌تر و خیلی شدیدتره. آیزنهاور رئیس جمهوریه که عملیات آژاکس رو تاییدش رو داد. در یادداشت‌های خود آیزنهاور هم هست که این کاری که ما در ایران کردیم اگر خبرش در بیاد آبرویی برای ما اونجا نمیمونه و همین هم شد. اثری که روی جامعه ایران گذاشت خیلی با دوام و پرهزینه از کار درآمد و این کار رو برای من سخت میکنه به خاطر اینکه خیلی چیزا در داستان آیزنهاور هست که من میپسندم. درباره روش فکر کردنش، تصمیم گرفتنش، کارها رو واگذار کردن به دیگران و بعد میبینم خب اصلا این داستان 28 مرداد، داستان تصمیم گیریش درباره ایران شاید از اون بخشایی بوده که کارها رو واگذار کرده به دیگران. شاید اینم یه بخشی از همون تصمیم گیری آیزنهاوره که کارو رسونده به همین نتیجه‌ای که میگم برای من خوشایند نیست. شاید یه بخشی از همینه که در یه کارهایی نظر حزب جمهوری خواه رو بر نظر خودش زیادی برتری داده بود. مثلا در تشکیل کابینه شاید اشتباه کرده بود. میدونستم نیکسون که معاونش بود مثلا انتخاب آیزنهاور نبود، پیشنهادهای خودش آدمای دیگری بودن از صنعت، منتها حزب نیکسون رو میخواست، آیزنهاور هم پذیرفت. درباره وزارت خارجه هم دالاس میگن انتخاب اول آیزنهاور نبود و این آقای دالاس و برادرش که رئیس CIA بود اینا نقش مهمی داشتن در عملیات خارجی آمریکایی‌ها در ایران، در گواتمالا و در جاهای دیگه. مسئولیت البته قطعاً با آیزنهاور. مسئله من قضاوت درباره مسئولیتش نیست، مسئله این بود که بفهمم چرا این آدم اون تصمیما رو گرفت درباره این کشورها و کلید فهمیدنش شاید اینه که حواسمون باشه که خیلی از این پروژه ها در وزارت خارجه یا در CIA طراحی شد و اجرا شد. منتها به هر حال همونطوری که نمیگیم فلانی وزیر راه بود که بزرگراه‌های اینترستیت هایوی رو ساخت، اعتبارش رو میدیم به آیزنهاور، به رئیس جمهور. این رو هم باید امتیازش رو هر چی که از نظرمون هست مثبت یا منفی به نظرم به پای ایشون بنویسیم. 8 سال رئیس جمهور بود ولی به نظر میرسه امروز بیشتر دوره فرماندهیش در جنگ و رهبریش در ناتوئه که در خاطره ها مونده و ازش حرف زده میشه تا ریاست جمهوری. و اینم خیلی جالبه دیگه که اوج دوره کاری یه نفر کاری باشه که قبل از اینکه رئیس جمهور آمریکا بشه کرده و اینم برمیگره به اینکه دوره ریاست جمهوری کم ماجرا و کم درامایی داشت و البته به اینم برمیگره که فرماندهی ارشد قوای متفقین و رهبری ناتو چه جایگاه بایلایی داره در ذهن دنیا و در ذهن آمریکایی‌ها. الان هم به چیزهایی که دربارش نوشتن و می‌نویسن و می‌سازن نگاه کنیم، می‌بینیم که وزن دوره جنگ در بیوگرافی‌هاش بیشتره تا اون دوره مثلا نسبتاً کم تلاطم دهه 50 که رئیس جمهور بود. خیلی ممنون که ویدیو رو دیدید. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاس.